شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس هستید. رادیو آبادان به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی‌شود، اما قول می‌دهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند، در آینده‌ای نه چندان دور صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید بدون تردید. در آن روزگار که دیگر این حکومت فوق‌العاده در رأس امور مملکت داری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: ملت ایران، اینجا آبادان است. ملت مشتی و خوشگل و خوش قد و بالا و خوش قلب ایران، حال دلتون بده میدونم، اما حال دلتون نباید بد بشه. باید تلاش بکنید که بتونیم حال دل خودمون خوب کنیم. هیچ ناجی به جز من و تو وجود نداره. به قول خودتون ناجی در آینه است. ناجی کشورمون تو هستی. به رهبری شاهزاده رضا پهلوی در این ویژه برنامه با بابک شکرابی در مورد سفری که دونالد ترامپ به کشورهای حاشیه خلیج فارس داره، در مورد دستاوردهای اقتصادیش، در مورد اینکه صحبت‌هایی که در مورد جمهوری اسلامی کرد، درست از واژه ایران اسم آورد ولی خب ملت ایران هیچ ارتباطی به جمهوری اسلامی ندارن. در مورد این مسائل گفتگو خواهم کرد. تا دقایق دیگر شما هم لایک کنید، کامنت بذارید، سوپر چت بزنید. ایرانیانی که خارج از کشور هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن. از مجله تصویری سینمارکس میتونن حمایت مالی بکنن. امیدوارم روزی فرهنگ ما ایرانیان خارج از کشور به اینجا برسه که بدونیم آقا هزینه یک رسانه مستقل خودمون باید پرداخت بکنیم و این حمایت‌های اندک شماست که سبب بقای مجله تصویری سینمارکس میشه. لینک آنلاین شاپ مجله تصویری سینمارکس هم که این پایین هست و دیدن نیست، میتونید کلیک بکنید برید خرید بکنید. تو کلمه‌ای که دوست دارید رو طراحی کردیم و همین اینجور چیزا دیگه. به لایک و کامنت و اینجور چیزا بیاد بالا و سوپر چت هم بیاد بالا. ببینیم چندیم. وقت بابک اندک است، در نتیجه شامورتی بازی که ما هیچ وقت نداریم. ملت و ملیگرایان که هیچ وقت شامورتی بازی ندارن. شامورتی بازی مال فرقه جنون و اینجور چیزاست. خواستم یه تیکه‌ای به یکی از اونا بندازم، بعد ذهنم رفت جای دیگه، نچرخید و آره به جای اینکه بیام واسهتون تنازی کنم، دلبری کنم، بابک چقدر پیراهنت خوشگله، بعد جور به همه چیز فضولم هستم، به همه چیز همه کس کار دارم. آقا میام برای گفتگو کردن با بابک شکرابی. بابک خیلی خوش اومدی به مجله تصویری سینمارکس. صبحت هم بخیر. آقا قبل از اینکه وارد سفر ترامپ و اینجور مسائل اینها بشم، در مورد صحبت‌هایی که در مورد حالا گفت که ایران رو خطاب قرار داد، اما منظورش جمهوری اسلامی بود که یک کشور آباد رو گرفت و بیابان کرد و عربستان از بیابان نمیدونم اومد شهرسازی کرد و فلان کرد و اینها. آیا ما ملت ایران باید سرخورده بشیم، باید ناراحت باشیم از این گفته ترامپ، یا باید به خودمون بیام، یا اینکه نه حالت سومی وجود داره؟ درود محمد جان، سپاسگزارم می‌کنم در برنامه پذیرفتی. درود خدمت همه بینندگان. برجت اینم یکی از اون صحبت‌هاییه که چندین بود داره دیگه. قدر مسلم بخشش برمیگرده، من فکر کنم سرخوردگی باید برای جمهوری اسلامی باشه، انگیزه باید برای ما باشه و واقعا اگر که عشق به این خاک به این میهن وجود داره باید تلاش بکنیم که اون رو از جمهوری اسلامی پس بگیریم، بسازیم. من فکر کنم مطمئن نیستم اگه نیت ترامپ این بود، ولی ببینید الان حداقل تو چند سال گذشته بخصوص با بحث تحریم ها جمهوری اسلامی موفق شده که عملا تمام ناکارآمدی‌های خودش رو بر کشورهای خارجی ملامت بکنه و عملا همه چی رو محدود بکنه به این نبرد بین جمهوری اسلامی و آمریکا و تحریم هایی که میذاره. در صورتی که خب ببینید این ناکارآمدی اقتصادی بحث الان نیستش، این ناکارآمدی اجتماعی، فرهنگی، ورزشی از روز 23 بهمن 57 آغاز شده. اولین صفوف برای خرید مواد اولیه غذایی از خرداد 1358 آغاز شده بوده. سقوط قیمت دلار به 1/7 قیمت تومان در مقایسه با دلار به 1/7 اون قیمت اصلیش رسیده بوده ظرف چند ماه اول بعد از فاجعه 57 و بعد از اون هم یک روند تصاعدی خیلی بد رو طی کرده تا که امروز همه شاهدش هستیم.
خب همه اینا که نمیتونه تاثیر پذیرفته از تحریم های اخیر باشه. در طی همه این سالها بر اساس تمام ادعای خود جمهوری اسلامی صادرات غنی نفت داشتن و تونستن از طریق اون تمام نیروهای نیابتیشون رو فایننس بکنن، در کشورهای دیگه سرمایه گذاری هایی بکنن، به خاطر اینکه بخواد باعث ناآرامی در منطقه بشه. دیگه راجع به این قسمتاش نمیخوام صحبت بکنم، همه میدونن. اما جمهوری اسلامی موفق شده بود تمام توجه ما این حالتی ذره بین معطوف بکنه. ما خودم رو نمیگم، افرادی که متاسفانه هموطنان که متاسفانه درگیر این قضیه شدن رو معطوف بکنه به یه حالت ذره بینی به قضیه تحریم ها. فراتر از قضیه تحریم ها جمهوری اسلامی که حکومت ناکارآمده. دلایلش هم مشخصه. بشینن عزیزانی که بعد از انقلاب 57 به دنیا اومدن، اونا که حالا قبلش بودن که مطمئنا نیازی نیست به اونها گفته بشه، ولی افرادی که بعد از بهمن 57 به دنیا اومدن میتونن بشینن بخونن وقتی که یک آبدارچی یک اداره دولتی رو به صرف این که ریش بلندی داشت و یا جای مهر رو پیشونیش بود میکردن رئیس اداره، و رئیس اداره رو با تمام تحصیلات و تمام شایستگی‌هایی که داشت در اون بخشی که فعال بود اخراجش میکردن، میگفتن طاغوتیه. خب نتیجه بهتر از این نمیشه. همین روند ادامه پیدا کرده. جمهوری اسلامی به دنبال افرادی هستش که بهش تعهد داشته باشن. بعد از جنگمون تعهد آمیخته شد با پر کردن جیب خودشون، دزدی و غیر و ذالک. بنابراین هیچ نتیجه غیر از این نداشت. اگه تحریم ها هم بر ایران به قول معروف اعمال نمیشد، نتیجه لزوما بهتر از این نداشت. بنابراین صحبتایی که ترامپ کرد یه نوع، من فکر میکنم، میگم مطمئن نیستم اگه نیتش این بود، ولی کمک میکنه که ما یک بار دیگه متمرکز باشیم روی زندگی مردم ایران. زندگی خوبی نخواهد بود. در مقایسه ببینید، درسته که حالا جمهوری اسلامی ببینید برای سالها موفق شده بود مسخره میکرد کشورهای مثل امارات، مثل عربستان سعودی و غیره و ذالک که یک برجلیک پیشرفت‌هایی داشتن در همه زمینه‌ها، به خصوص در بخش اقتصادی، و اونها رو مسخره میکرد. میگفت آره درسته که حالا نمیدونم شهروندان شما ماشین آخر مدل سوار میشن ولی قدرت نظامی ندارید. ببینید نتیجه سیاست‌های غلط جمهوری اسلامی زندگی تباه شده 4 الی 5 نسل ایرانیه. همه ماهایی که موفق شدیم از کشور خارج بشیم، اگر که به موفقیت‌های دست پیدا کردیم، اون رو مدیون خودمون هستیم. اگر که زندگی سختی رو در کشورهای خارجی تجربه کردیم، دلیلش این بوده که به خاطر اینکه با این پیش زمینه عقب نگه داشته شده از ایران خارج شدیم. تا سن 20 سالگی 30 سالگی در داخل اون سیستم بودیم. وقتی میایم اینجا به طور قطع 30 سال از عمر ما محسوب نمیشه تو معادلات و مبادلات یک جامعه خارجی که ما اصلا چه به لحاظ فرهنگی، چه به لحاظ اون نتورک و شبکه‌ای که داریم، چه به لحاظ کاری، چه به لحاظ دوستان، ازش عقب موندیم، عقب نگه داشتیم. ولی در مجموع چه موفق باشیم در خارج از کشور، چه موفق نباشیم، من خودم شخصا رو میگم آقا بنده ریشم در خاک ایرانه و این از من گرفته شده. من باید در کشور خودم روزی هر چقدر که میخوام کار بکنم. من در کشور خودم باید زندگی بکنم. بخش اعظم از دلایلی که ما از ایران خارج شدیم به خاطر این بودش که همین امکانات رفاهی ابتدایی از ما گرفته شده و جمهوری اسلامی موفق شده برای یه برهه زمانی شما رو فریب بده، برگرده بگه آره اونا ماشین دارن، اون ساختمون خوب دارن، ولی خب مثلا آقا مستقل نیستن. امروز ما میدونیم جمهوری اسلامی وابسته ترین، فاسد ترین حکومت دنیاست، استعمار شده ترین حکومت دنیاست، نوکرپیچه ترین حکومت دنیاست و در این حال رفاه و آسایش رو از 4-5 نسل گرفته، هیچ دستاوردی هم نداره. فراتر از همین فعالیت‌های موشکیش واقعا چه دستاوردی داشته برای ملت ایران؟ آیا واقعا اون نسل، بخشی از اون نسل احمق 57 که می اومدن میگفتن که ما آره درست رفاه اقتصادی بود ولی ما به دنبال رفاه اقتصادی نبودیم، به دنبال آزادی سیاسی بودیم. خب آیا واقعا به اون آزادی سیاسیتون دست پیدا کردین که تصمیم گرفتین رفاه اقتصادی 4-5 دست رو به باد بدین؟ آیا من ایرانی حق نداشتم که تصمیم بگیرم برای خودم، بگم بین این که من بخوام اون آزادی‌های سیاسی که شما مدعیش هستین، که با اون قسمتش من مخالفم ولی فقط به خاطر اینکه حرفمون به راحتی بشوره، با اون آزادی‌های سیاسی که شماها به دنبالش بودین چجوری به خودتون اجازه دادین آسایش و رفاه من رو بگیرین؟ من کی در این قضیه شرکت داشتم؟
یعنی ببینید با ادعای آزادی سیاسی، با ادعای اینکه هر کسی یک رأی داره، اومدن رأی 5 نسل رو خوردن. نه اینکه فقط نسل خودشون رو میس رپرزنت بکنن، نمایندگی غلط ازش داشته باشن، نمایندگی غلط از نسل‌های بعدم داشتن. من باید تصمیم بگیرم من تو چه سیستم سیاسی میخوام زندگی بکنم، چه رفاه اجتماعی رو حاضرم برای اون فدا بکنم اگر مجبور باشم فدا بکنم. ولی اونا اومدن برای من تصمیم گرفتن. برجت من فکر میکنم این طعنه ترامپ نیتش نبود، ولی فکر میکنم یک زمانی باشه که ما بیدار بشیم از یک سری از واژه‌های چه میدونم رمانتیک دست بکشیم بریم برگردن، هی میشینن به شما رو میخوان فریب بدن، برگردن بگن که نه خب شما رفاه داشته باشین آزادی سیاسی نداشته باشین چجوری فلان. آقا شما اگر که رفاه اجتماعی نداشته باشین اصلا فعالیت های سیاسی شما عملا بی‌معنیه. تو کشورهای غربی نگاه بکنید محمد جان، شما نگاه بکنید ببینید یک قشری از جامعه رو که در بدترین حالت شرایط اقتصادی ممکنه زندگی بکنه رو با یک وعده اقتصادی پای صندوق رأی میارن، اون حزبی که داره فعالیت میکنه. حالا سایر عملکرد اون حزب میتونه کاملا به زیان آزادی های سیاسی اینها باشه، ولی به خاطر اون یک وعده اقتصادی اینا رو پای میز رأی میارن، پای صندوق رأی میارن. بنابراین این ادعاها که آقا میشه فقیر بود ولی میشه آزادی سیاسی داشت، به نظر من اصلا غیر ممکنه. چون شما وقتی در فقر زندگی بکنین به راحتی میتونن شما رو گمراه بکنن، به راحتی میتونن با وعده‌های اقتصادی پوشالی شما رو پای صندوق رأی بکشن، تصور این رو ایجاد بکنن که شما آزادی سیاسی داری و کارخانه چاپ رأی درست بکنن. این اگر اون چیزی هستش که عده دنبالش هستن در فریب محض دارن به سر میبرن. ما اولین چیزی که نیاز داریم بهش دست پیدا بکنیم آسایش و رفاه اقتصادی. جامعه‌ای که زمان این رو داشته باشه، فراتر از اینکه بخواد روزی 17-18 ساعت کار بکنه که اجاره خونه‌شو بده، بتونه با روزی 5 ساعت 6 ساعت 7 ساعت 8 ساعت اینقدر توانایی مالی داشته باشه که بتونه مطالعه بکنه، ادوکییت بکنه خودشو، به یه جایی برسه که وقتی نظر میده واقعا نظرش معنادار باشه، بر اساس فکت و حقیقت و واقعیت باشه. بابک چقدر صحبت‌های جان. یا ببخشید من همش سعی میکنم جواب سوالاتو نه خیلی خوب صحبت کردی، دمت گرم از اینکه انقدر کامل و جامد گفتی و اینها. اصلا دوست داشتم ساعت‌ها بشینی صحبت بکنی، چون دل قبل از برنامه بهت گفتم دل خیلی پری هم خود من دارم و اینها. از دیروز تا الان نمیدونم خوشحالی ما ایرانیان اینه که او در نمیدونم این سفری که ترامپ به کشورهای اطراف خلیج فارس داره، نمیدونم رئیس ایرانی تبار اوبر هم اونجاست. آقا الان عملا جمهوری اسلامی کاری کرده که ایران حذف بشه از معادلات اقتصادی و سیاسی در خاورمیانه و در جهان و اینها. آقا این سفر ترامپ آیا ما میتونیم این گونه تعبیر و تعریفش بکنیم که اون شروع گفتمان جدید سیاسی خاورمیانه است، یا اینکه نه فقط یک سفر اقتصادی است؟ قطعا یک سفر اقتصادی نیستش. ببینید من برمیگردم به سال 2008 و 9 و 10 زمان که اوباما سر کار اومد و از اون زمان تلاش کرد که حضور نظامی و اقتصادی و سیاسی آمریکا در خاورمیانه رو کاهش بده و تو اون مقطع زمانی خب تفکری هم پشت این قضیه بود. حالا امروز ثابت شده که اون تفکر غلطی بوده و اون این بودش که هزینه‌های جنگ‌ها و دخالت‌های نظامی و سیاسی آمریکا در منطقه فوق‌العاده سنگین بوده برای کشور آمریکا و عملاً خاورمیانه اون اهمیت ژئوپلیتیکش رو از دست داده. کالای چه می‌دونم مروارید سیاه یا همون نفت دیگه در اهمیتی که در قبلا بوده وجود نداره. آمریکا به راحتی میتونه خودش نه تنها نیازهای داخلی خودش رو برآورده بکنه، بلکه میتونه یک صادرکننده بزرگ نفت هم باشه. اتفاقی که افتاد از همون سالها حضور پررنگتر چین بود. ابتدا با سرمایه‌گذاری‌های کوچک اقتصادی شروع شد و سپس به همکاری‌های اقتصادی انجامید و سپس نفوذ سیاسی و غیره و ذالک. نتیجه این شد که خاورمیانه تبدیل شد به یک منطقه که از طریق اون چین نه تنها اطمینان حاصل کرد که نیازهای انرژی خودش رو برآورده بکنه و این کمک کرد که چین رو تبدیل بکنه به یک ابرقدرت اقتصادی و نظامی. فراتر از اون این اونجایی شد که تونست قدرت خودش رو به سایر مناطق جهان به خصوص آفریقا به قول خارجی اگزرت بکنه و به قول معروف از اونجا پروژکت بکنه و فشارها رو اعمال بکنه. دور اول ترامپ تلاش کرد که عربستان و اسرائیل رو به عنوان دو نماینده خودش در اونجا داشته باشه، یعنی به جای یک دور 180 درجه سیاسی بزنن و دوباره بخوان در خاورمیانه حضور مستقیم داشته باشن،
تلاش کردن که عربستان رو به عنوان یک قدرت اقتصادی و خدمتتون عرض کنم که اسرائیل رو به عنوان یک قدرت نظامی در منطقه دو نماینده آمریکا باشن. پیمان ابراهیم و غیر ذالک هم همه در این راستا بود. خب در اون مقطع زمانی اتفاقاتی که افتاد همه خاطرشون هستش، یا بعد از اون در دوره بایدن حمله به خدمتتون عرض کنم که پالایشگاه عربستان و غیر ذالک بودش که یک مقدار قضایا رو آن بالانس کرد. ورود مجدد ترامپ به منطقه به خصوص به کاخ سفید به خصوص بعد از وقایع غزه و غیر ذالک کمک کرده یا اینکه باعث این شده که سیاست‌های قوی‌تری رو در این زمینه بخوان دنبال بکنن. در عین حال هم خود ترامپ، هم معاون او جی دی ونس، هم سایر وزرای کابینه اون به دفعات برگشتن گفتن که اروپا به واقع حالا واژه انگر رو استفاده نکردن ولی خیلی نزدیک شدن برای استفاده کردن از این واژه و گفتن که مثل یک زالو چسبیده بوده به ما و چون سیاست‌های استراتژیک آمریکا رو دنبال نمی‌کنه، فقط از منافعی که دریافت می‌کنه از پشتیبانی آمریکا سود برده، سوء استفاده کرده ولی در راستای اهداف ما عمل نکرده. در عین حال تمام به قول معروف گزارشاتی که داره بیرون میاد دال بر این هستش که افول اقتصادی اروپا رو داره نشون میده. به لحاظ نظامی اروپا اصلا در جایگاه مناسبی قرار نداره. ببینید 3 کشور اروپایی هستن که توان اتمی دارن که مثلا انگلیس یکیشه. انگلیس اصلا موشک‌های اتمی زمینی نداره، موشک‌های اتمیش همیشه روی زیردریایی‌ها و غیر و ذالک میتونه شلیک بشه. فرانسه هستش و اینها توان اتمی بالایی ندارن. به لحاظ تولیدات هواپیما هنوز جنریشن 5 رو تولید نکردن و اون هواپیماهایی که دارن اگر تولید کرده باشن کیفیت مناسبی رو نداره که بخواد حرفی در جهان بزنه. سایر کشورهای اروپایی هم که دیگه خودتون می‌دونید، به خصوص کشورهایی که حالا بخش از اروپای شرقی محسوب می‌شدن حالا بخش از مجموعه اروپا هستن، همه اینا و آلمان هم ببخشید نباید اضافه بکنم، آلمان هم طی 10 سال گذشته که روند نزولی رو داشته طی می‌کرده به لحاظ اون قدرت اقتصادی که بوده. همه اینا باعث میشه که در اون معادلات سیاسی جهانی اون نقش قبلی رو نداشته باشه. ببخشید یه نکته دیگه هم باید بهش اضافه بکنم، اونم تغییر دموگرافیک اروپا هستش. ما می‌بینیم که تعداد زیادی مهاجر وارد این کشورها شدن. نرخ زاد و ولد در میان بومیان اروپا به شدت کاهش پیدا کرده و این مهاجرین هستن که با نرخ زاد و ولد بالا تا چند سال آینده مثل کشوری مثل فرانسه میگن تا چند سال، یادم رفت تاریخش که، ولی میگن تا یک زمانی نه چند دور از الان اگر همین رویه ادامه پیدا بکنه اکثریت مسلمان هستن. یعنی تغییر دموگرافیک جمعیت همراه با افول اقتصادی، عدم رشد توانایی‌های نظامی و غیر و ذالک عملاً اروپا رو به عنوان یک وزنه سنگین در مبادلات سیاسی جهان داره از رده خارج میکنه. از سوی دیگه خب خاورمیانه امکانات بسیاری داره. از سوی دیگه آمریکا رو داریم که به خاطر سیاست‌های اونجوری که آقای ترامپ ازش نام برای غلط اقتصادی که پیش گرفته شده بوده، آمریکا رو در لبه ورشکستگی قرار میده. توی یک همچین زمانی آمریکا نه تنها نیاز داره خاورمیانه رو از چنگال چین خارج بکنه، بلکه نیاز داره که سرمایه‌های خاورمیانه رو هم بیاره در امریکا وارد بکنه. و این کاری بوده که با موفقیت انجام داده. برداشت من این هستش که چین یک موضع‌گیری خیلی محکم خواهد داشت در برابر قضیه. برجد روابط خوبی رو با کشورهای امارات، عربستان و سعودی و قطر و غیر و ذالک ایجاد کرده بود. به خاطر داریم سال گذشته این چین بودش که میانجیگری کرد برای بهبود روابط بین عربستان و جمهوری اسلامی که نشون میداد و فراتر از اون نقش اقتصادی و نظامی که داره در منطقه بازی میکنه، بلکه یک نقش سیاسی بزرگ رو هم داره بازی میکنه. همه اینا در غیاب حضور آمریکا در منطقه بود و حالا دور 180 درجه‌ای عربستان و امارات و دوباره بازگشتن به سوی امریکا مطمئنا مسئله هستش که چین برای با اون مقابله خواهد کرد. برداشت من و تصور من، حدس من بر این هستش که چین بخواد با تمام توان از جمهوری اسلامی حمایت بکنه. جمهوری اسلامی روزنه نفوذ چین به منطقه خواهد بود و به خاطر اینکه بتونه کنترل خودشو در اونجا حفظ بکنه. در این حال چین برنامه‌های جایگزین دیگه‌ای هم داره. به عنوان مثال به عنوان مثال همین نشستی که برای رژه روز پیروزی در
روسیه بود و قراردادهای متعددی رو بین روسیه و چین امضا شد که یکی از اونها این پروژه سیبری قدرت سیبری 2 که یک پروژه انتقال گاز از سیبری از طریق مغولستان به چین هستش که بخش اعظمی از نیازهای انرژی چین رو برآورده میکنه. یعنی در این حال که چین تلاش خواهد کرد نفوذ خودش رو در خاورمیانه حفظ کنه، در عین حال تلاش خواهد کرد که بخواد جایگزینی داشته باشه برای واردات انرژی که نیاز داره. بابک، این وسط نقش اسرائیل چگونه است؟ آیا با توجه به سرمایه گذاری که عربستان الان در امریکا داره میکنه و اون مراوده هایی که دارن و اون ارتباطی که بین ترامپ و بن سلمان برقرار شده، لحظه هم که داشت سوار هواپیما میشد به نشانه دوستی هر دو تاشون دست روی قلب یعنی قلب خودشون گذاشتن و فلان و بیسار و اینها، و ترامپ هم خب گفته بود که گویا یه جمله شبیه به این گویا با یکدیگر خوبیم یا اینکه از یکدیگر خوشمون میاد و اینجور مسائل. الان نقش اسرائیل چیه؟ آیا اسرائیل رو ترامپ داره کم کم میذاره کنار؟ اون شکافی که در هفته‌های گذشته رسانه‌ها ازش صحبت میکنن واقعا بین امریکا و اسرائیل داره ایجاد میشه، یا اسرائیل همچنان در منطقه اون قدرت خودش رو داره؟ از این به بعد آیا عربستان یک رقیب اقتصادی برای اسرائیل هست یا مکمل اقتصادی واسه اسرائیل؟ ببینید دینامیک تا اندازه‌ای داره تغییر پیدا میکنه در کوتاه مدت. من فکر نمی‌کنم در بلند مدت اسرائیل حذف بشه یا اینکه بخوان اسرائیل از آمریکا دور بکنن. سیاست‌های کنونی آمریکا بر این قرار هستش که بخواد همه توانایی‌های خودش رو بسیج بکنه برای مقابله با چین. برای اسرائیل اولویت ابتداییش فرق میکنه. اولویت ابتدایی اسرائیل مقابله با جمهوری اسلامی. ترامپ این قضیه رو این چنین نمی‌بینه. بنابراین تو این بخش اختلاف نظرهای خواهند داشت. این اختلافات به نظر من به کجا برسه خب زمان تایید کنندش هستش. برجت علائم خوبی دیده نمیشه، اما کلا اجازه یک نگرش داشته باشم نسبت به وضعیت اسرائیل. اسرائیل تا قبل از آغاز جنگ غزه بزرگترین مرکز کمپانی‌های استارتاپ جهان بوده. شرایط رو به گونه‌ای آماده کرده بود که تمام استارتاپ‌های جهان، اون استارتاپ‌های مهم، دفتر اصلی خودشون منتقل می‌کردن به اسرائیل و نیروهای متخصص بسیاری داشت. ولی خب جمعیت کم اسرائیل و با توجه به اون قوانین خدمت وظیفه‌ای که دارن، بخشی از نیروی کار اینها که خب اینا میدونیم که خدمت وظیفه در اسرائیل اجباری هستش، ولی تا چندین سال بعد از اون اینا اگه جنگی صورت بگیره دوباره فرا خوانده خواهند شد که بخوان به ارتش بپیوندن. و خب شما تصور بکنید شما یک کمپانی بزرگ استارتاپ دارین که تلاش میکنین در رقابت هستین با کمپانی‌های بزرگ جهانی و غیر ذالک و بعد نیروی متخصص کاری شما رو بخوان از اونجا بردارن ببرن خط مقدم جبهه. اولا که قابل جایگزینی نیست در کوتاه مدت، دوم که برجت که وقفه یا ایجاد خواهد کرد. فراتر از اون ببینید هیچ بیزینسمنی، حتی یک کسی که خدمتتون عرض کنم که در گوشه خیابون داره لبو میفروشه، نمیره بساط لبو فروشی به جایی بزنه که هر روز در اونجا غم کشی و دعوا هستش. یه چیز خیلی طبیعی هستش. حالا تو ابعاد بزرگترش، یعنی میخوام بگم که اون ذهن و نگرش اقتصادی بر این اساس هستش که من میخوام یه جایی بیزنس بزنم که اطمینان داشته باشم که آرامش نسبی در اونجا وجود داره. تو ابعاد بزرگتر بفرمایید. ابعاد بزرگترش خب این کمپانی‌های بزرگ هم این رو مد نظر داشتن. آغاز جنگ غزه باعث افول اقتصادی اسرائیل شده در کوتاه مدت. به نظر میاد که یعنی اگر که بخوایم به وجهه اقتصادی قضیه نگاه بکنیم، این هستش که خب طبیعی هستش که یکی بیاد برگرده بگه اسرائیل باید در درجه اول هر طور میتونه جنگ غزه رو به پایان ببره، تسلط اقتصادی خودش یک بار دیگه ثابت بکنه و غیره و ذالک. اما یک نگرش سیاسی و نظامی هم وجود داره در اینجا که اون چیزی هستش که اولویت اسرائیل محسوب میشه. اسرائیل میگه که این خطری که الان به وجود اومده با توجه به جنگی که وجود اومده باید برای همیشه محو بشه. در بخش‌های موفق بوده. ببینید الان در لبنان ما ببینیم که بعد از حذف حسن نصرالله، حزب الله نتونسته شخص کاریزماتیک دیگری مثل حسن نصرالله در اونجا جایگزین بکنه. سفیر کنونی امریکا که داره میره به اونجا زاده لبنان بوده، شخصی هستش که دیدگاه‌های خیلی ضد حزب الله رو داره. رئیس جمهور، نخست وزیر اسرائیل، لبنان، همه اینا در این تلاش هستن که شرایط کنونی رو تغییر بدن و در نهایت حزب الله رو در درون ارتش و در درون سیستم دولتی ذوب بکنن و این اتفاق خواهد افتاد. از این جهت به نظر میاد اگر که اتفاق عجیب و غریبی نیفته، خطر لبنان برای همیشه حل شده برای اسرائیل. سوریه که خب میبینیم دولت جدیدش حالا با کشورهای غربی به شکل
عجیبی ارتباطاتشو برقرار کرده، خطر در اون جبهه هم هست شده، میمونه غزه، میمونه یمن و در نهایت میمونه جمهوری اسلامی. اینها اولویت‌های سیاسی نظامی اسرائیل هستند که خب اولویت اقتصادیشو متاسفانه به شکل منفی و در کوتاه مدت تحت تاثیر قرار خواهد داد. بنابراین طبیعی هستش که در این مقطع زمانی اولویت اقتصادی به کشورهای ثروتمند منطقه در خلیج فارس داده بشه، با توجه به اینکه قبلا هم اشاره کردم آمریکا در وضعیت اقتصادی مناسبی قرار نداشته. انتقال سرمایه از کشورهای ثروتمند عربی به آمریکا کمک بزرگی خواهد بود، در عین حال که خب دست چین رو به این کشورها کوتاه می‌کنه. قبل از اینکه سوال بعدی رو بپرسم دو تا نکته رو بگم. نکته اول، قبل از که نکته رو بگم، لایک کنید، کامنت بذارید، ایرانیانی که خارج از کشور هستن پای سوپر چت و تانکس رو بزنن و از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی کنن. این حمایت های شما سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. در مورد بحث فرانسه و بحث اسلام گرایان که گفتی، همین الانم فرانسه و بلژیک به باور من اصلا کلتور 60-70% عوض شده. اون کلتور اسلامی و اینها الان خیلی غالبه در اغلب کمون هایی که داخل حالا بلژیک هستن. اون فضای اسلام و اسلام گرایی خیلی موج میزنه و خیلی زیاد شده و اینها. در مورد بحث بابک هم لابلای صحبتاش گفت که شخصیت کاریزماتیک مثل نصرالله، حالا نیاید برش بزنید بگید بابک شکرابی گفته نمیدونم نصرالله کاریزماتیک بوده، اینا همشون تروریستن، همشون کثافتن. منظورش این بود که کثافتی مثل اون که به اندازه اون شخص کثیف و کثافت. بدبختی اینه که فضا رو جمهوری اسلامی و فرقه جنون و اینا 57 و اینا کاری کردن که آدم وقتی یه چیزی رو میگه بعد 2 دقیقه واسش پینوشت بزنه که بعد کسی سوء استفاده نکنه. به بابای قول داده بودم که 30 دقیقه‌ای برنامه رو تموم کنم، 10 دقیقه سوء استفاده میکنم از رفاقتی که داریم، ازت وقت میگیرم که بتونم برنامه، چون 3 تا سوال دیگه دارم و یکی از کاربرا هم نسرین اینجا یه سوال پرسیده. اول سوال نسرین میپرسم خیلی کوتاه جواب بده. نوشته که حضور خسرو شاهی رو در تیم ترامپ چگونه برداشت میکنید جناب شکرابی؟ اینو پاسخ بده تا اون 2 تا سوال خودم هم بپرسم ازت. ببینید، در راستای همون سیاست کلی ترامپ هستش که میخواد سرمایه ها رو از عربستان سعودی کشور منطقه بیاره به آمریکا، در عین حال نفوذ تکنولوژیکی خودش رو در منطقه میخواد حاکم بکنه. به طور کلی آمریکا در یک نبرد تکنولوژیکی هم هستش با چین. چین به سرعت داره نزدیک میشه، در بعضی بخش‌ها حتی از آمریکا گذر کرده. مثلا رئیس کمپانی اسمش هم یادم رفت، کمپانی که چیپ میسازن تو امریکا، چیپس های کامپیوتر میسازن، به یک سفری که به چین داشت، چون چین یکی از مشتریای بزرگشون هست، با تحریما که اعمال شده بود مشکلاتی برای این کمپانی ایجاد کرده بود. وقتی رفته بود اونجا در برگشتش گفته بودش که چین تا چند ماه آینده در تولید این چیپ های کامپیوتر و غیر و ذالک حتی ممکنه به یک برتری روی امریکا برسه. اینو تو پس زمینه داشته باشین. بنابراین امریکا تلاش میکنه که از روابط و توانایی سیاسی خودش استفاده بکنه که بخشایی از بازار، به خصوص بازار خاورمیانه رو در تصرف خودش و به قول معروف یگانه قدرت حاکم در اونجا بشه. بنابراین طبیعی هستش که صاحبان تکنولوژی رو با خودش همراه ببره اونجا. خب روی دیگه ایسه کمی هستش که یه سری سرمایه گذاری های اونها برمیگرده میاد داخل امریکا میشه. اما اینکه آقای خسروشاهی در اونجا بودن، من فکر میکنم که ما نباید یک تصور خیلی چی بهش میگن رمانتیکی از قضیه داشته باشیم. آقای خسروشاهی بله در نفتی بودن، حضور پیدا کردن و این خب خیلی مهمه که ما تونستیم صاحبان سرمایه، افرادی که برجسته در تکنولوژی‌های پیشرو نقش مهمی بازی میکنن و ایرانیان اصل هستن رو بیاریم به این جبهه خودمون نزدیک بکنیم. برای اینکه شما فکر بکنین الان خسروشاهی میره اونجا و در نهایت باعث یک تحول سیاسی میشه در روابط عربستان و آمریکا که به نفع جنبش براندازی ماست، من فکر کنم فکر غلطی. این افراد بدون تأثیر نخواهند، ولی در نهایت یک بیزنسمنی هستش که در راستای منافع اقتصادی خودش در زیر سایه اون حکومتی که داره زندگی میکنه باید یه سری فعالیت داشته باشه. فعالیت‌های اون نمیتونه در تضاد باشه با سیاست‌های خارجی کشوری که داره درش زندگی میکنه. ولی اینکه میتونه تاثیر یعنی میخوام بگم که الکی بزرگ نمایی نکنیم قضیه رو، هوشیار باشیم. هیچ چیزی تمام شده نیست. بزرگترین و تنها ابزاری که ما در دست خودمون داریم نیروهای ما در داخل ایران هستن. اگر در ایران تحولی صورت بگیره،
آقای خسروشاهی هم 100% در داخل ایران حضور پیدا خواهند کرد، خسروشاهی‌های بسیار دیگری در ایران حضور پیدا خواهند کرد. ولی به صرف اینکه یه عده میان، من تو فضای مجازی دیدم عکس ایشونو گذاشته بودن در نشست نفتی و بعد عکس ایشونو گذاشته بودن در اونجا و نوشته بودن نمیدونم تمام شد، نمیدونم ال شد. نه، اصلا چنین چیزی نیستش. بابک، حدوداً 7 دقیقه دیگه وقت داریم که اگر بخوام خوشقول باشم با توجه به اینکه 10 دقیقه از رفاقتمون سوء استفاده کردم، 2 تا سوال ازت دارم دیگه، خودت تقسیم کن. اگرم بیشتر زمان برد پاسخت که من و ملت خوشحال خواهیم شد که کامل و جامع‌تر پاسخ بدی، ولی خود دیگه زمان دست خودت مدیریت کن، به من ارتباطی نداره، فردا گردن من نندازی. کامیارم سوپر چت زد، متشکرم کامیار جان. آقا در مورد دیدار احمدالشهر یه توضیح بده که ساقی هم سوپر چت زد، متشکرم ساقی جان. دیدار با ترامپ داشت در حد سلام و احوالپرسی و اینها، ولی خب این کسی بود که تا چند سال پیش به عنوان تروریست ازش نام برده میشد. الان تصور میکنی که با تمایلاتی که احمدالشهر نشون داده که گفته نمیدونم برج ترامپ رو در سوریه بسازیم و اینها، و اون نقشه‌ای که ترکیه داشت که در سوریه بخواد نفوذ داشته باشه و این، الان تصور میکنی سوریه دست اسرائیل نزدیکتر به اسرائیل و امریکا خواهد بود یا اون بازی که ترکیه میخواست پیش خواهد رفت؟ سخته به این سوال جواب دادن. ببینید، اولا که من فکر کنم پیش‌فرضی وجود داره که لزوما تایید شده نیست با توجه به شرایط کنونی، که ما بخوایم برگردیم بگیم آمریکا و اسرائیل دقیقاً دارن اهداف مشترکی دنبال میکنن. من پیشتر از اینم عرض کردم اهداف کوتاه مدت و بلند مدت اسرائیل و آمریکا به نظر میاد که همسو نباشن و منطبق نباشن بر هم دیگه. بنابراین اگر کاری در سوریه صورت بگیره، از دیدگاه آمریکا به نظر من این چنین هستش که یک تحولی صورت گرفته و در اونجا میخواد مانع حضور جمهوری اسلامی بشه. گزارش‌هایی که اومده بود بیرون نشون میده که جمهوری اسلامی دوباره تلاش میکنه که بخواد حضور خودش در منطقه داشته باشه و به عنوان ابزاری برای فشار بر اسرائیل و غیر که استفاده بکنه. بنابراین یه قسمتش میتونه عملکرد مشترک امریکا و اسرائیل بشه برای جلوگیری از حضور مجدد جمهوری اسلامی در منطقه. بخش دیگهش میتونیم بشه که دلایل اقتصادی داره، دلایل ژئوپلیتیک داره. ما میدونیم که پایگاه نظامی روس‌ها رو، حالا علیرغم که این آقای جولانی گفته بودن که میتونن در اونجا حضور داشته باشن، امریکا مایل نیستش که اونا در اونجا حضور نظامی داشته باشن. بنابراین اگر بتونه سوریه رو کامل بیاره به کمپ خودش و تبدیلش بکنه به کشور آرام که بشه در اونجا سرمایه گذاری کرد، که اتفاقا جالبه هم خودش هم ولیعهد عربستان راجع به این قضیه اشاره کرده بودن که موقعیت‌های بسیاری برای سرمایه‌گذاری در سوریه وجود داره. اگه این کارو بتونن انجام بدن، به واقع اون رو از حلقه از اون به عنوان کشور قمری سوریه روسیه خارجش کردن. اگرچه الان هم خارج شده ولی در جزء اقمار آمریکا محسوب نمیشه. بنابراین ممکن دلیلشون این باشه و این ممکنه که در کوتاه مدت با توجه به نگرش منفی که اسرائیل داره به یک حکومتی که یک حکومت فناتیک اسلامی محسوب میشه، خب طبیعی هستش که این دو در کوتاه مدت در تضاد باشن. بنابراین من فکر نمی کنم الان تصویر اینقدر مشخص باشه که بخوایم به طور واضح بگیم که این میشه یا اون میشه یا مانع حضور ترکیه میشه. برجت ترکیه رو ما باید بپذیریم نه تنها به عنوان یکی از اعضای ناتو یک ارتباط بسیار قوی با آمریکا داره، اگرچه دچار پستی و بلندی ها بوده، ولی این تصور که فکر میکنیم که آمریکا اومده تو ترکیه رو پس بزنه، فکر نمی‌کنم تصور درست باشه. در نهایت هم یک انگیزه اقتصادی باقی میمونه که خودشون هم اشاره کردن، این هستش که خب همه کشورها حالا از این به قول معروف یک کیک بهش نگاه میکنن به قول خارجی‌ها و هر کدوم میخوان قسمتی از این کیک رو داشته باشن. بنابراین طبیعیه که هر کدومشون منافع اقتصادیشون در اونجا دنبال بکنن و تحولات سیاسی که می‌بینیم همش تاثیرپذیرفته از اون باشه. آقا بیام سوال آخر رو ازت بپرسم. بابک، عراقچی صحبت‌های ترامپ رو فریبکارانه توصیف کرده، گفته ترامپ داره فریبکاری میکنه، از اون طرف ترامپ داره مذاکره میکنه با جمهوری اسلامی، از طرف دیگه در صحبت‌هایی که دیروز در ریاض داشت، حالا باید ببینیم امروز در قطر چه صحبت‌هایی در مورد جمهوری اسلامی میکنه، باز تهدید کرد جمهوری اسلامی رو، خیلی قاطعانه برخورد کرد و گفت که جمهوری اسلامی باید تصمیمش رو بگیره و قطعیت همچنان داخل صحبت‌های ترامپ هست، در حالی که اینگونه تحلیل میشه که گویا سایه جنگ از طرف امریکا از سر جمهوری اسلامی سایه‌اش خیلی کم رنگ تر شده، هرچند که من بعید میدونم، مخالف این تحلیل هستم و اینها. این سفر ترامپ به کشورهای اطراف خلیج فارس چه دستاورد منفی برای جمهوری اسلامی داشته؟ جمهوری اسلامی در این بازی الان کجا ایستاده؟ آیا
ترامپ همچنان سر مواضع خودش هست یا نه. این جمهوری اسلامی که امروز داریم میبینیم با جمهوری اسلامی که قبل از جنایت 7 اکتبر بود چه تفاوت‌هایی کرده، الان دیگه که در کجای معادلات سیاسی و اقتصادی خاورمیانه ایستاده و داره ایفای نقش میکنه. بریم اول یه اشاره بکنم به کشورهای منطقه. شما نگاه بکنیم ببینید روابط سیاسی و اقتصادی نظامی این کشورها از زمان جورج دبلیو بوش چگونه بوده. بعد میرسیم به دوران اوباما، این روابط تضعیف میشه. بعد از اون ترامپ میاد سر کار، وقتی ترامپ میاد سر کار سعی میکنه روابط رو بهبود ببخشه. بعد ترامپ میره بیرون، دوباره بایدن میاد، بایدن دوباره اصلا تمام این روابط رو میزنه از بین میبره. و حقیقت چه بخواید من شخصا تعجب کردم که این کشورها تونستن اینقدر راحت اطمینان بکنن به اینکه سیاست‌های بلند مدت آمریکا پایدار باقی خواهد ماند. برجد آمریکا متاسفانه نشون داده در طی این 20 اندی سال گذشته حداقل که همپیمانی نیستش که سیاست‌های استراتژیک بلند مدت داشته باشن. حالا دلیلش هم متفاوته که مهمترین علتش این هستش که ما دو تا حزب داریم که سیاست‌های کاملا مخالف با هم دیگر رو دنبال میکنن. من اتفاقا توی برنامه دیگه گفتم واقعا هر 4 سال یک بار یا هر 8 سال یک بار در امریکا یک انقلاب صورت میگیره، انتخابات نیست. به لحاظ سیاست‌های داخلی که دنبال میکنن، سیاست‌های خارجی، بحث ایمیگریشن، سیاست‌های اجتماعی و فرهنگی که اتخاذ میکنن. و واقعا من نمیدونم اگه کشور دیگه‌ای بود میتونه سرپا ببینه. شاید علت این که آمریکا سرپا مونده علیرغم تمام این تناقض‌هایی که در سیاست می‌بینیم این هستش که بر جای یک چی بهش میگن هایپر سوپر پاور بوده و اگر غیر از این بود شاید تا حالا سقوط کرده بود. ولی خب این به این معنی نیستش که آسیب ندیده از این تحولات متناقض و 180 درجه. بنابراین من تعجب میکنم وقتی که کشورهای منطقه میان و یک بار دیگه حساب باز میکنن روی این همپیمانی و در مقابل ما کشورهایی داریم مثل چین و روسیه که شما نگاه کنین که رهبران اونها برای 20 سال 30 سالی که در رأس قدرت قرار دارن، سیاست‌های کوتاه مدت، میان مدت، بلند مدت اونها همیشه مشخص هستش. اگر به عنوان مثال موضعی که چین گرفته در رابطه با فلسطین، این موضع خیلی مشخصی بوده که هر 4 سال یک بار تغییر پیدا نکرده. بنابراین فلسطینی‌ها دقیقاً میدونن که جایگاهشون در رابطه با چین چی هستش. این نقطه قوت اصلا به سیستم سیاسیشون کاری نداره که ممکنه برگرده بگه اونا دیکتاتوری ان، این دموکراسی و غیر و که اصلا وارد اون بحث نمیخوام بشم. بحث این است که شما به عنوان یک همپیمان میتونید برنامه بریزین بگین این کشور به نظر میاد تا 30 سال آینده یک همچین اهدافی دنبال میکنه. بنابراین این پیوستن دوباره کشورهای منطقه به اعتماد 100% به امریکا نه تنها باعث تعجب منه، اما نکته مهمش این است که کار جمهوری اسلامی رو دو چندان دشوار میکنه. الان جمهوری اسلامی دو تا انتخاب داره، یا اینکه بیاد تو کمپ آمریکا و حالا جدای از تمام روابط بدی و پستی و بلندی هایی که تو 47 سال 46 سال گذشته داشته، به اضافه اونها برخورد امریکا رو با هم پیمانان خودش میبینه. جمهوری اسلامی برای جای دشمن امریکا محسوب میشده و حالا اگه بخواد بیاد به این کمپ بپیونده جایگاهش دقیقاً کجاست. به خاطر همین باعث میشه که جمهوری اسلامی به راحتی نتونه این تصمیم رو بگیره. از سوی دیگه چین رو داریم که میبینه با پیوستن دوباره این کشورهای عربی به کمپ آمریکا عملاً نفوذ اقتصادی و سیاسیش در منطقه کاهش پیدا خواهد کرد و جمهوری اسلامی رو تنها پایگاهی میبینه که میتونه طریق اون نفوذ خودش در خاورمیانه رو حفظ کنه. بنابراین چین نقش منفی‌تری رو در مذاکرات به اعتقاد من بازی خواهد کرد. من فکر می‌کنم اتفاقاتی که دیروز افتاد و صحبت‌هایی که ترامپ کرده بر این اساس هستش که اینقدر فشار بر جمهوری اسلامی زیاد بکنه که جمهوری اسلامی انتخاب راحتی داشته باشه و برگرده به که من باید به کمپ آمریکا بپیوندم. این که اشاره می‌کنه که در کشورهای عربی بیابان رو تبدیل کردن به نمیدونم یک منطقه سبز بارور و در ایران برعکس این اتفاق افتاده. من فکر می‌کنم ابزاری هستش برای اینکه فشار جامعه ایرانی رو به جمهوری اسلامی بیفزاید که بخواد برگرده به که آقا به ما پیوستن کار خوبیه، کار بدی نیستش. به لزوما همونطور که اول برنامه‌ام گفتم من فکر می‌کنم به این نیت باشه که برای ما ایرانی‌ها یادآوری بکنه که ما چی میتونیم باشیم و چی نیستیم. همه اینا رو صحبت‌های ترامپ در این راستاست
که بخواد انقدر فشار به جمهوری اسلامی اضافه بکنه که جمهوری اسلامی خودش از چین جدا بکنه. به هر جهت صحبت ترامپ هم سنجیده بوده، میدونه که با پیوستن عربستان و امارات و قطر و غیر و تعهد 100% با آمریکا، چین قدر مسلم به دنبال یک عمل واکنشی خواهد بود و اون هستش که فشارش بر جمهوری اسلامی برای باقی ماندن در اون کمپ افزایش بده. زنده باد. قبل از که بابک صحبت پایانیش رو بکنه، ساقی نوشته بود که یه دونه نقالی داره ساقی جان، بعد واسم بفرستی داخل اینستاگرام کار رو گوش بکنم، چرا که نه، اگر کپی رایت نداشته باشه و اوکی باشه از لحاظ تکنیکی و اینجور چیزا، چرا که نه، حتما خیلی هم خوشحال میشم. یه کاربری هم داره تی کامنت میذاره و اینا. عزیز دلم، تو وقتی که با برنامه‌ای مشکل داری، یا اینکه با تحلیلگری مشکل داری، یا بدت میاد یا خوشت نمیاد، یا تصور میکنی تحلیلاش باب سلیقه تو نیست، تو اینا، میگه بیماری، مریضی، نمیدونم مشکل روحی روانی داری، خب برنامه دیگه نگاه کن، اینجا وایسادی هی داری فلان میکنی. اون صحبتی که هفته پیش بابک شکرابی در مورد جاویدنام زنده یاد مانوک خدا بخشیان گفته، منم باش موافق هستم. در نتیجه با منم باید مشکل داشته باشید، میتونی مخاطب برنامه من نباشی، چون من توانایی و قابلیت این رو ندارم رضایت همه رو حاصل کنم. مهمان هایی که دعوت میکنم واسم محترم هستن، افرادی که خلاف فکر من، خلاف ملیت و ملیگرایی ما ایرانیان بخوان قدم بردارن رو دعوت نمیکنم، و کسانی که دعوت میکنم حرمتشون بر من واجب، احترامشون بر من واجب، خیلی سفت و سخت باشون مصاحبه میکنم. اما اگر تو مخالف هستی یا اینکه فلان، نه مخاطب برنامه نباش، برو جای دیگه. رسانه ملی من تو رو نگاه کن، ما بقیه بچهای ملی گرا برنامه‌های خیلی زیادی دارن میسازن، اونها رو نگاه بکن. چرا وقت خودت علی که هدر میدی بیا اینجا بشینی نمیدونم یک سری صحبت‌های چرند بکنی و خودت زج بدی؟ قربون قد و بالات بشم، هموطن خوش، من پیش‌فرض رو برای میذارم که هموطن خوشقلب هستی. یا بعد هم یه نکته رو بهت بگم، بعد عزیز من، مهمترین دستاورد بابک شکرابی به باور من اینه که داره فکر میکنه، داره حرکت میکنه، داره روشنگری میکنه. ما برای انقلاب ملیمون نیاز به آدم‌های حقیقی داریم، نه نیاز به اسامی یا نمیدونم اسم‌ها یا کاربرانی که با نام فیک میان کار میکنن، یا اینکه برای انقلاب ما نیاز به آدمای واقعی داریم. بابک شکرابی یک آدم واقعیه، هم قیافه‌شو دارید میبینید، هم اسم و فامیلش مشخصه. اما شما وقتی که با یه آیدی اومدی اینجا نشستی داری چرند میگی، بچهای کامیونیتی سینما ریکس هم قشنگ حلت میکنن. این بچه‌ها دستشون آزاد، بلدن چگونه برخورد بکنن با کسانی که بخوان اینگونه صحبت بکنن. حرمت مهمانهای برنامه رو نگه دار. به خودم هر بی احترامی میخواید بکنید مشکلی نیست، من قربون قد و بالای تک تکتونم میرم، اما سر مهمان‌هام با کسی تعارف ندارم. بابک جان، یک دقیقه صحبت پایانی هر چی که داری میشنوم، بیشتر از یک دقیقه هم خواست بشه وقت خودت، من مشکلی ندارم، بفرمایید. سرتون مرخص بشه برم به روز کاری برسم. خودت صحبت جالب کردی محمد جان. بعضی هستن جالبه که همیشه منتقد هستن ولی نمیگن چه چیز دیگه رو تایید میکنن، میگن دیگران اشتباه میکنن ولی خودشون حاضر هستن آستینشون رو بالا بزنن و کاری انجام بدن. مرتبا هم میان به قول شما در برنامه‌ای که معتقد هستن باب تبعشون نیستش، میشینن تماشاش میکنن، خودشون رو آزار میدن و بعد اظهار نظر میکنن. برای من هیچ وقت تو زندگیم اهمیت ندادم به این قضایا، به خاطر اینکه یک مسیری رو دارم طی میکنم، یک وظیفه‌ای رو بر عهده دارم، تلاش میکنم وظیفه رو به نفع احسن انجام بدم و شما برنامه داری به نفع احسن انجام میدید. چیزی است که توان شماست، توان منه. اگر که مردم خرسند نیستن از توانایی من، از توانایی شما، میتونن برن کار بهتر انجام بدن. اما کسی که واقعا میاد مرتبا این کارو داره انجام میده، در بهترین کار حالت ممکنه یه شخص ناراحتی هستش، در بدترین حالت ممکنه هم که خب عاملی مخرب هستش برای این حرکت. حالا به کجا وابسته است دیگه خودشون میدونه. برجت سپاسگزارم. قربون قد و بالات، مرسی از اینکه اول صبح وقت گذاشتی و عذرخواهی میکنم از اینکه 30 دقیقه بهت گفته بودم 46 دقیقه شد و خودت خوش سخن بودی و خوش صحبت بودی. بابک شکرابی مهمان این قسمت از برنامه بود، یعنی در واقع مهمان این ویژه برنامه بود. چند ساعت دیگه دوباره با برنامه دیگر، با مهمان‌های دیگر برمیگردم خدمتتون. با بابک خداحافظی میکنم که به کار و زندگیش برسه. چند تا نکته رو بگم و بعد برنامه رو یه موسیقی گوش بکنیم و تموم بشه. آقا لایک و کامنت و اینجور چیزها فراموشتون نشه. ایرانیانی که خارج از کشور هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینما ریکس میتونن حمایت مالی بکنن. زمانی که در برنامه‌های مجله تصویری سینما ریکس هستید، هشتگ من و تو رسانه ملی رو بزنید و وقتی که در برنامه‌های من و تو میرید اونجا هشتگ سینما ریکس رو بزنید که کامیونیتیمون رو بتونیم بزرگ و بزرگتر بکنیم و حامی رسانه ملیمون باشید. اولویت رسانه ملی است. یه درد و دلی هم باهاتون بکنم، تعداد بچه‌هایی که جوین شدن، سابسکرایب کردن، که ماهیانه یک هزینه‌ای پرداخت میکنن خیلی
خیلی پایین اومده. بچه‌ها نگاه کنید، ملت قربون قد و بالاتون بشم، هموطنان نازنین من، این که ماهی یک مبلغی رو جوین بشید و پرداخت بکنید سبب بقای این رسانه میشه. اگر تصور میکنید که این رسانه سینما رکس براتون مفیده، باید جوین بشید. بچه‌ای که خارج از کشور هستن رو دارم عرض میکنم، قشنگ میتونید جوین بشید. ماهیانه یک هزینه اندکی است که پرداخت میکنید و این هزینه‌های اندک شما که روی همدیگه جمع میشه سبب بقای این رسانه میشه. من شغلی به جز روزنامه نگاری ندارم و این خیلی دردناکه، از اینکه میبینم که روز به روز اون سابسکرایبر و نمیدونم کسانی که جوین شدن داره کمتر میشه، تعداد سابسکرایبرمون داره میاد بالا، ولی کسانی که جوین میشن و ماهیانه یک هزینه پرداخت میکنن خیلی اندک و ناچیزه که این اصلا درست نیست. بعد جونم واسهتون بگه، بچه‌ای هم که حالا افرادی هم که میان فضا رو میخوان مسموم بکنن، خود بچهای کامیونیتی سینما رکس که همیشه حاضرن، نازیلا و شهرام و پواسون و میسم و نیک نزجو هستش دیگه، نسرین هستش، کامیار هستش، بعد دیگه همه بچه ها هستن خودشون بلدن چگونه رفتار بکنن. من هیچ وقت دخالت نمی کنم داخل این قضیه. خودتون ملت هوشیاری هستید. و صحبت پایانی اینه که آقا انقلاب ها با هشتگ زدن به وقوع نمی پیونده. انقلاب ها کف خیابان شکل خواهد گرفت. ما برای انقلاب ملیمون نیاز به آدم های فیک، نیاز به اسامی فیک، نیاز به هویت فیک نداریم. ما نیاز به فکر واقعی، نیاز به انسان‌های واقعی و نیاز به اسامی واقعی داریم. در نتیجه از همین صحبت همین بود. چند ساعت دیگه، 2 ساعت 2 ساعت و نیم دیگه باز میگردم کنارتون، دوباره برنامه دیگر واسهتون خواهم داشت. و در پایان، ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روز جنگ زده. تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. نگو آینه که من هنوز جوونم، واسه دلای خسته بازم میخوام بخونم، بنازم این نفس رو که من رو یاد کرده. نازگل رو یادم رفت، نازگل هم هستش، عذرخواهی میکنم نازگل جان. نگو آینه که من هنوز جوونم، واسه دلای خسته بازم میخوام بخونم، بنازم این نفس رو که من رو یاد کرده. نه درسا جان، نه عزیز دل من، منظور من کسانی دیگری بود. نه عزیز من، این حرفا چیه؟ بچه‌ای که در ایران هستن میدونم که به خاطر هویتشون مجبورن اسامی فیک بذارن. اصلا همچین چیزی نیست. من عذرخواهی میکنم اگر همچین سوء برداشتی واسهتون به وجود اومده. عذرخواهی میکنم ازتون. نیک نزجو عزیزم، گفتم شما رو که قربون قد و بالات. به به، پرچم بچه‌های گشتاران بالا، سرایی، محل لبنان، کارمندا دیگه، خیابون پرویزی گشتاران، خیابون بلادیان. بدبختی ما گناه بیگانه نبود، پیوند من و شما صمیمانه نبود. بودیم به ظاهر همه مشتاق وطن، در باطن ما نقشی از آن خانه نبود. بدبختی ما گناه بیگانه نبود، پیوند من و شما صمیمانه نبود. بودیم به ظاهر همه مشتاق وطن، در باطن ما نقشی از آن خانه نبود.
بازم عذرخواهی میکنم اگر در مورد اسامی فیک و اینا صحبتی کردم که ما بقیه بچه‌ها به خودشون گرفتن. عذرخواهی میکنم، هدفم شما نبودید، خودتون متوجه شدید کیا رو دارم میگم دیگه. الکی بامبول نکنید. یا آهنگ دیگه هم میذارم که کسی دلخور نباشه. بعد میگی تنگستانی همش بیا. تنگستانی رحمه بابا، تنگستانی لذت نداره، حرمت داره، خوشگل. قبل از اینکه آهنگ آخر رو بذارم که دورسا هم گفت که بریم برقصیم تنگستانی، واسهتون بندری شاه پسند رو بذارم، باز هم میگم که خیلی جای تاسف داره که تعداد کسانی که سابسکرایب کردند و ماهیانه یک هزینه رو میدن خیلی کم شده. این خیلی ناراحت کننده است. در نتیجه بعد از برنامه ایرانیانی که خارج از کشور هستن میتونن دکمه جوین یا سابسکرایب رو بزنن. ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنید، در عوض حمایتی از مجله تصویری سینما ریکس کردید که یک حمایت ثابتی است، اون رو فراموش نکنید. آهنگ شاه پسند و بندری شاه پسندمون رو میذارم و تا 2 ساعت دیگه که برگردم خدمتتون. بیا که زودی پیر میشم، اسیر درد و غم میشم، بیا که زودی پیر میشم، اسیر درد غم میشم، وای جونم وای عمرم وای یارم وای عمرم. ماشاءالله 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 هل هل ماشاءالله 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 چه سبز و نازی خوشگل و تنازی، چه سبز و نازی خوشگل و تنازی، در نکن ناز نکن دل منو خون مکن، در نکن ناز نکن دل منو خون مکن. ملت شریف ایران آماده دفاع از وطن باشید. ملت شریف ایران تا حدوداً 2 ساعت و نیم دیگر روز و روزگارتون خوش، لبتون خندون باشه. بیا به بالینو ببین چه غمگینو، بیا بشین پیشو سبزه شیرینو، در نکن ناز نکن دل منو خون مکن، در نکن ناز نکن دل منو